سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. با 26مین ویدیو از سری مجموعه اکسل در خدمت شما هستم. در این ویدیو قصد دارم شما رو با توابعی از اکسل آشنا بکنم که پرکاربرد هستن و به کمک اونها میتونید یک متن یک سلول رو جدا بکنید و اجزای اون رو از هم دیگه تفکیک بکنید. اگر که به تازگی با اکسل آشنا شدین به شما پیشنهاد میکنم که ویدیوهای مجموعه ما رو از ابتدا تماشا بکنید که لینک پلیلیست رو در انتهای ویدیو و در کپشن زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. جدیداً توصیه میکنم که پس از مشاهده هر ویدیو آموزش‌ها رو خودتون تو اکسل تمرین بکنید تا در خاطرتون بمونه. ممنونم. سلام و درود مجدد خدمت شما عزیزان. در این جلسه با 3 تابع پرکاربرد اکسل آشنا میشیم که به کمک اونا میتونیم متنامون رو تفکیک بکنیم. فرض کنید برعکس جلسه قبل که در واقع ما نام و نام خانوادگی جدا داشتیم و اونا رو با هم ترکیب کردیم، حالا نام و نام خانوادگی هر چیز دیگه رو داریم و میخوایم به تفکیک هر کدوم از اینا داشته باشیم. اولین تابعی که داریم لفت هست، همونطور که از اسمش معلومه یعنی از سمت چپ. وقتی ما میخوایم از سمت چپ یه جمله اصلی یه قسمتی از اون رو جدا کنیم از این استفاده میکنیم. خیلی راحت میزنیم مساوی لفت. داره میگه تکست اصلیتون چیه. حالا اگه متنی که باید بنویسید یا اگه معمولا سلول انتخاب میکنید و کاراکتر جدا کننده رو میزنید، میگه چند تا کاراکتر میخواین جدا کنید. حالا یه چیز خیلی مهم مد نظر داشته باشید، من به خاطر همین یک بار نامو با فارسی آوردم یا یک بار با انگلیسی. خب این دستورات چون برای زبان انگلیسی نوشته شده، اگر که من در این پایین میخواستم علی نوروزی انگلیسی رو جدا کنم، همین لفت از سمت چپ 3 تا میزدم، علی رو جدا میکردم. اما تو زبان فارسی باید مد نظر داشته باشید که همه چی برعکس میشه، راست به چپ میشه دیگه. وقتی من میخوام اینو بزنم سمت چپ من نوروزی نیست، در واقع سمت راست شروع میشه. حالا شاید اولش یه ذره گیج کننده به نظرتون برسه، چند تا تمرین که بکنید خودتون راحت میشه. پس با توجه به که برعکس اینو حساب میکنه، لفتا علی این شروع میشه، علی 3 تا کاراکتره، من میزنم 3 تا کاراکتر میخوام، پاندازی میمونم و اوکی میکنم. میبینید که علی رو جدا کردم. حالا ما اگر همین فرمول رو بکشم برای خونه پایینی، میبینید که به طرز صحیح علی نوروزی رو تفکیک کردش. تابع بعدی که داریم رایت هست. از اسمش مشخصه که برعکس قبلی دیگه از سمت راست جدا میکنه. حالا چون متن اونم انگلیسیه راحت تر اینو متوجه میشیم. خیلی راحت میزنم مساویه رایت، متن انتخاب میکنم، سلول رو و کاراکتر جدا کننده، میگه چند کاراکتر میخوایم. حالا برای نام خانوادگی میخوام 1 2 3 4 5 6 7، میگم 7 کاراکتر از سمت راست میخوام، انتر میکنم، میبینید که نوروزی رو انتخاب کرد. خب حالا اگر از وسط یک متن خواستیم یه سری کاراکتر رو بکشیم بیرون چیکار کنیم؟ تابع میدو داریم که همون مخفف میدل یا میانی هستش. برای این هم خیلی راحت تایپ میکنیم مساوی مید، من اکسل میاره. این 3 تا قسمت داره. اول میگه متنتون رو انتخاب کنید تو این سلول کاراکتر جدا کننده. حالا میگه استارت نامبر، میگه از چندمین سلول شروع بشه. حالا توجه داریم که این فارسی هم هست، پس برعکسش رو شروع کنیم. من میخوام اکسل رو جدا کنم. 1 2 3 4 5 6 7 7 تا خونه از این ور میخوام برم جلو. وقتی رسیدم به خونه هفتم کاراکتر کاما رو میزنم. اکسل چند هفته 4 کاراکتر داره، 4 تا کاراکتر هم برای من جدا کنه و پرانتز بمونم. به همین راحتی میبینید اکسل جدا شد. پس فقط تو این دستور باید خیلی مراقب باشید که کاراکتر شروع رو درست انتخاب بکنید. در انتها برای اینکه این بیشتر براتون جا بیفته میخوام یه دستور بنویسم که این 3 تا فانکشن رو با هم دیگه قاطی بکنه. ما اینجا مثلا یک شماره کارت آوربانک داریم که توی ایران 16 رقمه و معمولا دیدیم که 4 رقم با خط فاصله اصلا جدا میکنن که خانه‌تر باشه. حالا فرض کنید شما اینجا مثلا نمیدونم 20000 تا مثلا کارت آوربانک دارید و میخواین با یه دستور همه اینا رو با هم دیگه تفکیک کنیم. من برای این بالا می‌نویسم چون پایین یه ذره دستور وقتی طولانی میشه قاطی میشه و خوانش سخت میشه. تفکیک انگلیسی میکنم.
میزنم که ابتدا خب بخش اول شما میتونیم خیلی راحت از سمت چپ 4 رقم رو جدا کنیم دیگه. پس برای بخش اول میزنم مساوی left، این خونه رو انتخاب میکنم و خیلی راحت 4 این 4 تا رو جدا میکنم. حالا اگر من اینو بزنم میبینید که 4 تا کاراکتر اول جدا میشه، ولی میخوایم بینش یه خط فاصله باشه دیگه. پس علامت اند رو میذاریم که توی جلسه قبلی به طور کامل توضیح دادم. یک کاراکتر فاصله بهش اضافه میکنیم، دوباره اند رو میزنم. حالا میریم سراغ بخش دوم. برای بخش دوم چون وسط کاراکترمون هستش باید از مید استفاده کنیم. مساویه با مید، تکست رو انتخاب میکنم. چند تا رفتیم میخوایم بریم جلو؟ 4 تا از 5 میخونه میخوای شروع کنه دیگه. میزنم که استارتش رو میزنم 5مین و نامبرش رو میزنم 4 تا. اوکی. حالا مثلا چون میخوایم بقیه‌اشون پیش بریم تا همینجا اوکی میکنیم ببینیم درست انجام دادیم یا نه. میبینم که بله 2564 رو انجام دادیم. دوباره میام همینو از انتها اسکان میکنم، یه اند دیگه اضافه میکنم و به یک خط فاصله دیگه با یه اند دیگه دوباره یه مید میزنیم. میتونیم مثلا همین دستور قبلی رو کپی کنیم که دوباره از اول تایپش نکنیم چون شبیه همون هستش و به جای اینکه از 5 شروع شه حالا از خونه 9 شروع میشه. باز اینتر میکنم، میبینیم تا قسمت سوم هم درست انتخاب کردیم و در انتهای آخرم یه اند دوباره میزنم و کاراکتر جدا کننده خط فاصله و یه اند دیگه. حالا دو راه داریم دیگه، یا میتونیم همین میدو بزنیم با همین شکلی. حالا برای اینکه گفتیم ترکیبی میخوایم کار کنیم حالا این سری از دستور رایتش انتخاب میکنم که سه تا اینا هم توی یه دستور داشته باشیم. این متن انتخاب میکنم و خیلی راحت 4 تا اوکی اینتر میکنم. میبینه خیلی قشنگ اینا رو همه رو جدا کرد و شما اگه اینجا یه عالم دیگه هم کارت آوربنگ داشته باشید با کشیدن این به پایین برای همه اونا اعمال میشه.